سلام دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی خوش اومدین. آموزش امروزمون یادتون نره اون آیکون سابسکرایب و دیگه اینا رو نمیگم، والا خودم هم از گفتنش خسته شدم. اون آیکون سابسکرایب مشکی رو بزنید تا بیاید توی خانواده ما. اون علامت زنگوله رو بزنید تا هر وقت من اینجا آموزش جدید گذاشتم شما بتونین ببینید. بچه‌ها آموزش امروز ما دامن نیم کلوشه، اما میخوام یه جوری این دامن نیم کلوش رو براتون جا بندازم که اولا بتونید خیلی راحت میزان پارچه‌ای که لازم داره رو تخمین بزنید برای مشتری. دوم از این که خیلی راحت بتونید ببرید و بدوزید و همه کارشو انجام بدید. یکی از نکاتی که مشتری میمونه و دوباره میاد سراغ شما اعتماده. تا میتونید باید اعتماد مشتری رو جلب کنید. یه وقتایی دیدین که مشتری میخواد مچ شما رو بگیره، سواد شما رو تخمین بزنه. خیلی مهمه که از زیر سوالایی که میپرسه خیلی درست و سربلند در بیاین و اینکه بتونید اعتمادش رو جلب کنید که دوباره بیاد. حالا تو این شرایط تخمین میزان پارچه خیلی مهمه. چرا میگم مهمه؟ چون مشتری دلش نمیخواد که زیاد پول هزینه کنه بابت پارچه‌ای که میخواد به شما بده. از طرفی شما هم نباید پارچه‌تون رو اینقدر کم بگیرین که خودتون به درد سر بیفتین برای خیاطی. پس باید میزان دقیق پارچه لازم برای کاری که میخواین بدوزین رو بلد باشین. تخمین بزنین، حالا 1% هم بیشتر به مشتریتون بدین. که یه مقدار بچه‌ها توی خیاطای تازه پا توی تخمین میزان پارچه مشکل دارن. علتش هم اینه که نمیتونن اون مدل لباس رو تصویر سازی کنن. شما اگر یه لباسی رو ببینید و بتونید اونو بازش کنید، دو بعدیش کنید، تصویر سازیش کنید روی پارچه، دیگه تخمین زدن پارچهش اصلا کاری نداره. حالا امروز از این دامن نیم کلوش شروع میکنیم. بچه‌ها دامن نیم کلوش ها کلا دامن‌های خیلی خوبی هستن، چون هم توی روزمره و کژوال و اسپورت، لباس‌های اسپورت خیلی کاربرد دارن، هم توی لباس‌های مجلسی، عروس، لباس‌های شیک، همه جوره. و دومی که کلوش ها خیلی مهربونن. چرا؟ چون تعدادشون خیلی زیاده، انواع مختلف دارن و شما میتونی متناسب با اندامت یکیشون رو انتخاب بکنی و یک پارچه متناسب با اندامت انتخاب بکنی و یه چیز فوق‌العاده‌ای از توش در بیاری. و اگر شکم داری، باسن داری، نمیدونم قدت کوتاهه یا مثلا کمرت خیلی باریکه، لاغری، چاقی، همه اینا رو به کمک این دامن‌های کلوش مهربون میشه جبران کرد و پوشوندشون، نشونشون نداد. حالا نمیگم ایراد اندامی، چون اصلا ربطی نداره چاقی و لاغری و کوتاهی و بلندی، ایراد به حساب نمیاد. یعنی میخوام بگم کلوش ها خیلی مهربونن. از بین این کلوش ها پرکاربردترین نوع کلوش نیم کلوشه، یعنی این، یعنی نیم دایره. خب که خیلی ها بهش میگن نیم کلوش، بعضی ها بهش میگن کلوش. اگر یکی بهش گفت کلوش اشتباه نکنید، نگین که نه غلطه، چون کلوش هم بهش میگن. بعد وقت دایره کامل یا دامن دایره کامل که ما بهش میگیم کلوش، اونا بهش میگن دو کلوش. خب این دامن نیم کلوش و نیم دایره بسیار کاربرد داره. چرا؟ چون مصرف پارچه‌اش نسبت به دامن دایره کامل یا تمام کلوش کمتره، پس نتیجه برای مشتری محبوب به صرف است. به همون اندازه به شما زیبایی میده، اندازه حالا دامن تمام کلوش تقریبا. پس در نتیجه خیلی محبوب به صرف است که بیایم نیم کلوش بدوزیم معمولا تا تمام کلوش. این نیم کلوش میتونه برای آدم‌های که باسن دارن، شکم دارن و چاقن، با پارچه‌های لخت و ریزش‌دار دامن فوق‌العاده بده. این نیم کلوش میتونه برای آدم‌هایی که لاغرن، خیلی ضعیفن، کمر خیلی باریکی دارن، به صورت چیندار و پیلیدار بیاد بهشون با پارچه‌های آهاردار دامن خوشگلی بده. همین نیم کلوش بچه‌ها الگوی تمام آسترهای لباس‌های عروسه. یعنی لباس‌های عروس اگر قرار باشه آستری زیرشون بخوره، یا لباس‌های مجلسی حتی اگر دامنش سوپر کلوش هم باشه، دو کلوش باشه، همین دامن نیم کلوش میاد به عنوان آستر ازش استفاده. یعنی بیشتر آسترهای لباس‌های مجلسی الگوش نیم کلوشه. دامن نیم کلوش بچه‌ها به دو شکل برش میخوره، یا به صورت یک دایره کامل. فقط نگاه کنید، براتون کاغذ رنگی و اینا گرفتم که کامل بتونم براتون توضیح بدم. یا به صورت یه دامن نیم دایره است، یا به صورت 2 تا ربع دایره است. باز اینم همینه ها، همین اندازه گشادی داره، ولی نوع برشش فرق میکنه.
وقتی به این حالت برش میزنیم یه دونه درز داره و اونم میفته پشت کار که حالا زیپ میخوره که معمولا لباسهای مجلسی رو باید به این شیوه برش بزنیم. وقتی به این حالت برش میزنیم که میخوایم پارچه کمتری مصرف کنیم یا میخوایم دامنمون اسپورت باشه که مثلا توی بغل‌های کار درز پهلو جیب بخوره، حالا دامن‌های مثلا مثل دامن‌های پشمی چارخونه و اینا و این روش برش خورده میشه، یعنی به صورت 2 تا ربع کالری. میزان مصرف پارچه دو تاشون بچه‌ها یه گوشادی به ما میدن، ولی تو این میزان مصرف نسبت به این بیشتره. حالا بهتون روی کاغذ کامل نشون میدم که چرا این بیشتر از اینه. وقتی میخواید میزان مصرف پارچتون رو تخمین بزنید برای مشتری، اگر به این حالت خواستید برش بزنید، یعنی لباس مجلسی بود، ببینید این رو باید بندازید روی طول پارچه دیگه، یعنی ترکی میفته اینجا، به صورت تکلا برش میخوره. باید یه قد دامن اینجا، یه قد دامن اینجا، 2 تا هم قدی که مال دهانه نیم کلوشه، یعنی 1/3 دور کمرمنهای 1. این 2 تا رو با هم جمع بکنید، هر چقدر که شما حالا 10 سانت هم اضافه بر اضافه دوخت، این میشه میزان پارچه. اما وقتی به این حالت میخواین برش بزنید، کافیه قد دامنتون که هر چقدر هست 2 قد دامن بگیرید. مثلا میخوام قد دامن رو 70 بگیرم، 2 تا 70 میشه 1/40 1/5. متوجه شدین؟ پس به این حالت باید بیاید قد دامن و قد دهانه کلوش رو حساب بکنید و 2 برابر کنید. به این حالت 2 تا قد دامن رو در نظر بگیرید کافیه. حالا بچه بیایید اینجا، من اینجا کاغذ رنگی رو به اندازه های تقریبا 150 پارچه در مقیاس کوچیک برش زدم که بهتون بگم چرا میزان پارچه توی این حالت نسبت به این حالت بیشتر. علتش چیه؟ بیاین پایین. بچه حالا میخوایم ببینیم که اصلا چه فرقی داره که ما این 2 تا رو به این حالت میبریم، یعنی میایم به صورت 2 تا ربع کلوش ببریم یا به صورت 1 نیم کلوش. ببینید اگر این پارچه من باشه که من ارزش 150 در نظر گرفتم، اگه بخوام یه دامن نیم کلوش یک سره ببرم که یه درز بخوره اونم پشت کار، مجبورم پارچم رو باز بکنم روی تکلا، خب، و این الگو رو به این حالت بندازم، یا نه پارچم رو میام از طول ها میکنم و به صورت 1 ربع کلوش طوری میندازم که یه ضلعش رو دلای بسته باشه. به این حالت فرقی نمیکنه، همین بهتون میده. میخوام میزان پارچه‌اش رو ببینید. در این حالت حتما باید میزان پارچه‌ای که حساب میکنید از این مقدار کمتر نباشه، یعنی قد دامن رو به اضافه دهانه کلوشی که برای مشتری میخواین بزنید 1/3 دور کمرش منهای 1 به اضافه این میکنید، 2 برابر میکنید چون 2 تاست، خب، و بعد یه 10 سانت هم پاس دوخت میذارید، میشه میزان پارچه‌تون. فکر کنید مثلا اگر میزان پارچه من تا اینجا لازم باشه، این خطش رو بکشم که ببینید. حالا اگر که من همین دامن نیم کلوش رو بخوام به صورت 2 تا ربع کلوش ببرم، چجوری باید ببرم؟ اون موقع 2 تا درز میخوره دیگه توی پهلوها و به صورت اسپورت. ببینید یکیش رو میارم میذارم اینجا به این حالت، باز پارچم تکلا بازه. یکی دیگر رو قرینش میذارم به این حالت. خب نگاه کنیم به این شکل. ببینید چقدر مصرف پارچم کم شد. فکر میکنم تقریبا نیم متر از مصرف پارچتون کم میشه، ولی بیشتر برای لباسهای مجلسی به این حالت میبریم که درز پشت کارمون بیفته، درزی دیده نشه. برای لباسهای اسپورت به این حالت، برای مجلسی هم میتونید این حالتی ببرید، مخصوصا اگر بخواید جیب بدید به کار، مجبورید این حالتی ببرید، جیب داخل درز. خب حالا میخوایم بریم یه دامن نیم کلوش به این شکل ببریم و مراحل دوختش و جیب گذاریش و اینا رو با هم دیگه تمرین کنیم، ببینیم چجوریه. فرمول دامن نیم کلوش هم هر چقدر که دور کمرتون باشه تقسیم بر 3 میکنیم منهای 1. هر چقدر بشه، مثلا 75 دور کمرتون تقسیم بر 3 میشه 25، منهای 1 میشه 24. 24 یعنی چی؟ یعنی این دهانه کلوش از اینجا 24 میام پایین و به این حالت برش میزنم و بعد هم که قد دامنمه. بریم حالا پای برش پارچم. بچه من معمولا پارچه رو زمین نمیتونم خیلی برش بزنم، به خاطر که کمر درد دارم، حتما باید ایستاده باشم. اما چون پارچه رو باید کامل باز میکردم و عرض میزم 150 نیست، آوردم رو زمین براتون پهن کردم که شما
کامل بفهم. ببینید الان پارچه من تکلا باز شده، یه دونه نیم کلوش ببینید، یه ربع کلوش ببینید از این قسمت کار در آوردم، میبینید یه ربع کلوش درست قرینش از این قسمت کار در آوردم. اینجوری پرت پارچه‌تون کم میشه، میزان مصرفتون هم کم میشه. یادتون باشه هر پارچه‌ای رو نمیتونید اینجوری برش بزنید. اگه پارچه خواب داشته باشه، اگر ساتن داشته باشه، برق داشته باشه، بهتره اینجوری برش نزنید. خب و بعد اینکه ببینید پارچه من الان دیگه این ناحیه دیگه نمونده چیزی، اما اگه شما یه 10 سانت اضافه تر داشتید، بهترین قسمت برای درآوردن کمری دامن کلوش همین قسمته. همین قسمت کار که حالت دایره وار داره، یعنی این قسمت کار شما 2 تا نوار در میارید برای کمری. حالا من مجبورم از این قسمت و از این قسمت به صورت مستطیلی در بیارم، حالا یا به صورت منحنی. فقط خواستم ببینید که باید پارچه رو تک لاپن کنید، یه دونه از این قسمت، یه دونه هم از این قسمت به صورت قرینی. الان پارچه من 1.80 متر بوده و به من قد فکر می‌کنم 93 داد. قاعدتا قد 90 دیگه باید بهتون بده، گفتم 2 تا قد دامنو بهتون میده، ولی 93 تقریبا به من قد داده. دهانه هاش رو هم ببینید، یه دهانش رو از اینجا میزنم، یه دهانش رو هم ببینید از اینجا میزنم و بعد میریم برای دوختش. من الان کله قندیامو برش زدم، اومدم که دهانه کلوشم رو هم برش بزنم. میبینید دهانه کلوشم رو میخوام برش بزنم از این قسمت کار به اندازه 1/3 دور کمر منهای 1 میام داخل. صابونم چیکار کردم؟ اینه ببینید از همین نقطه به اندازه 1/3 دور کمرتون. اگه مثلا از باسنتون دارین کلوش میکنی 1/3 دور، هر جایی که قراره وصل بشه 1/3 دور اون منهای 1 میاید داخل و برشش رو میزنید به این حالت. خب و همینطور اون یکی. قسمت کمر دامن از همین قسمت پایین دامن که بریدم استفاده میکنم، چون یه هلال خیلی نرمی بهم میده که برای قسمت کمر دامن خیلی مناسبه. میتونید کمر رو صافم وردارید، ولی وقتی که اینجوری هلال نرم داره خیلی خوشگل تر میشینه. چی کار میکنم؟ ببینیم الان دلای بازه، من به اندازه دور کمرم از اینجا اندازه میزنم. ببینید دور کمر الان هر چقدر که هست 75 80 هر چقدر که هست در نظر میگیرم و به اندازه 6 سانت ببینید 6 سانت از اینجا. خب شروع میکنم برش زدن، میرم جلو به این حالت. نگاه کنید خب بچه‌ها اینو برای کمر استفاده میکنم. این تیکه رو میبینید، این تیکه برای کمر دامن میبینید یه انحنای خیلی نرم و خوبی داره که برای کمر دامن خیلی مناسبه. اینو میذارم کنار. از مابقی پارچه‌ام میخوام حالا جیب هم بدوزم برای دامنم. خب ببینید به اندازه دامنمو میارم بچه‌ها، نگاه کنید قسمت جلوه کاره. به اندازه بچه‌ها ببینید 4-5 سانت از بالای کار میام پایین. اینجا میشه جیب من. خب تقریبا الان 20 لازمه. خب الان من یه ذره پاشم بیشتره. خب 20 لازمه. ببینید 20 رو میام به این حالت، میام داخل به این شکل، یه تقریبا حالت بیضی مانند به این حالت. این برای کیسه جیب زیر کارمه. یه دونه کیسه جیب دارم که به خود
دامن باید وصل بشه. ببینین این رو الان میبرم. خب اینو میذارم کنار. یه دونه دیگه عین همین میبرم. ببینین شد چند تا؟ ببینید شد 4 تا. ببینید 1 2 3 4. خب 2 تاشو میذارم کنار. 2 تاشو میارم ببینید میذارمش زیر قسمت جلوی کارم. اینجا قسمت جلوی کارمه. این رو میارم میذارم درست. ببینید به چه فاصله ای از اینجا به اندازه 5 سانتی میام پایین. خب به این شکل. به این شکل 5 سانتی میام پایین میذارم و این دهانه داخلی رو ببینید یه ذره میخوام گودش بکنم به این شکل. ببینید ببینید چقدر بلندیش تقریبا به اندازه‌ای باشه که دست داخل بره. ببینید 15 بشه اوکیه. مال من یه ذرم زیاد. اینجوری. خب حالا این 4 تا رو ببینید، این 1 2 تا و این 2 تا رو همه رو با هم دیگه میبرم. ببینید از بالای کار از اینجا تقریبا به اندازه 5 6 سانتی بیاید پایین کافیه. همه رو با هم میخوام ببرم. ببینید دیدین؟ این شد الان جیب من. اینو میبرم دور تا دورشو میدوزم میره تو. خب اول بچه‌ها ببینید نوار لق گیر میزنم به دور تا دور این با اتو میچسبونمش. خب عرض نوار بچه‌ها حتما باید 1 سانت باشه چون منحنیه و باید عرضش کم باشه که بچسبونیدش. بعد این تیکه‌ای که با دهانش رو بریده بودم میذارم زیر کار به این حالت و اینجا رو دوخت میزنم. لبه کار رو دوخت میزنم. خب بعد از اینکه چرتش زدید برش میگردونیم کار رو به رو و میریم اتو میزنیم. خب بچه‌ها ببینید اتو هم زدم برگردوندم. این کیسه جیب زیریه. خب حالا اون یکی کیسه جیبی که برای زیره کار بریده بودیم اون رو هم میارم میذارم روی این. ببینید این الان به این حالت. خب این رو میارم میذارم روی این به این شکل و اینو سنجاق میزنم. میبریم دور کار رو سردوزش میکنیم. دور این کار رو سردوز میکنیم. خب ببینید بچه‌ها لبه کار رو سردوز کردم. حالا شروع میکنم از لبه کار دوخت زدن. ببینید از اینجا شروع. ببینید اینم نتیجه کار. نگاه کنید این لبه کار، این جیب، اینم نتیجه کار.
بچه دو تا تیکه کمر داشتیم میذارم روی هم دیگه و دوخت میزنم قسمت بالاش رو. ببینید دوخت نیشم بزنید وقتی برگردوندید. ببینید خب بچه ها من آوردم کمری دامنم رو وصل کردم قبل از اینکه زیپش رو بدوزم و حالا نگاه کنید یه نکته اینجا بهتون بگم، چون ما کمری دامن فلالی بریدیم طبیعتا دیگه پشتش رو نمیتونم برگردونم تو دوخت بزنم دیگه، چون حالت هلالی بزرگتر. حتما باید لبه کار رو نوار اورید بدوزید. بعد از اینکه کمری رو به بالای دامنتون دوختید زیپ رو وصل میکنید. اینجوری زیپ تا بالای کمری هم میاد به این حالت. نگاه کنید کمری رو دوختم یک سمتش رو میبینید، بعد میام زیپ رو به این حالت وصل میکنم تا بالای کار، بعد دوباره کمری رو برمیگردونم روشو پس روشو دوخت قلفتیش رو میرم. اینجوری دیگه زیپ تا بالای کارتون هم میاد. ببینیم بچه اول این کاری که میکنم این چند سانت اول کمری و سجاف از هم سوا میکنم. چرا؟ چون که میخوام ببینید اگر این زیپ من باشه این قسمت بالای زیپ از کمریم رد بشه بره بین سجاف و کمریم به این حالت. این قسمت پلاستیکیشو میذارم لب به لب حد فاصله کمری و سجاف. خب یه سنجاق هم میزنم با پایه تک شاخ. ببینیم پایه من تک شاخه. میذارم شروع به دوخت میکنم. درز کمری که به دامنم دوختم من به سمت بالا میخوابونم. بچه میبینیم من اول زیپم رو میدوزم، بعد میرم سراغ درز زیر زیپم. خب نگاه کنید الان این قسمت پلاستیکیش اومده مماس شده با این درزه. حالا اینو میارم میذارم روی این. خب خیلی سر میکنه میذارم روی این و این رو یه دوخت به این حالت میزنم که این قلفتیشه. اینجوری ببینید سر زیپم رفت داخل دوخت. خب این درزا به سمت بالا میخوابونم، اینو میارم میذارم اینجا و از کنار زیپ هم یه دوخت میرم که کنار زیپ هم قلفتی بشه. ببین چجوری میشه. الان و اضافه شده چینم که راحت نگیره. ببینیم الان زیپ هم تا کمرین رفت. میبینیم خب از پشتش هم ببینیم کامل قلفتی شد. ببین من میرم اون ورش رو میدوزم. برای اینکه اون ورش رو بدوزیدم من برای اینکه زیپ رو ببندید توی این حد فاصله کمرتون یه چرت بدین. خب به این بیفته قشنگ به درز کمری اون سمتتون. ببینید حالا درز کمری رو میارم میذارم اینجا. خب این قسمتی که چرت دادم رو دوباره میارم مماس میکنم. میبینید اینجا رو چرت دادم میارم مماس میکنم با این درز کمریه و اینجا رو یه سنجاق میزنم. یادتون باشه این درزم باید به بالا بخوره. باز دوباره قسمت بالاش رو درز باز میکنم که سر زیپم بره داخل کمری. خب بچه بعد از اینکه زیپ رو دوختین کافیه که از همین لبه کار کمریتون فقط یه دوخت بزنید که این سجاف بازی نکنه بالا بیاد، چون سجاف لبش دیگه
پاکدوزی شده، لازمم نیست برگرده. همین لبه کار رو هم یه دوخت نیش بزنید بین این درز و کمری هم کافیه. پایین کارم که پاکدوزی میکنید و تمام.